دوستان سلام. توی ویدیو قراره با هم دیگه یک سنسوری رو بررسی کنیم که علیرغم جسه کوچیکی که داره بسیار نقش مهم و حیاتی داره در عملکرد خودرو، همچنین در سیستم ترمز خودرو. توی این ویدیو با هم دیگه میکروسویچ پدال ترمز یا استاپ ترمز رو بررسی میکنیم. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. دوستان، سنسور پدال ترمز یا میکروسویچ پدال ترمز در خودروهای قدیمی تنها کارش این بود که چراغ‌های ترمز رو روشن میکرد، اما تو خودروهای جدیدتر از اطلاعات ترمزگیری برای کنترل سیستم انجکتورها هم استفاده میشه. زمانی که ترمز گرفته میشه، میکروسویچ پدال ترمز به ECU اطلاع میده که راننده میخواد خودرو رو متوقف کنه. این سیگنال میزان گشت‌آور موتور رو ECU توسط این سیگنال کم میکنه. نامگذاری که داره: سویچ ترمز، میکروسویچ ترمز، استاپ ترمز. محل نصبش هم که روی براکت کاسه پدال ها هستش و در تماس با اهرم‌بندی پدال ها قرار داره. سوکت اون 4 پایه هستش، 2 تا پایه برای کنتاکت مربوط به ECU و 2 پایه هم برای کنتاکت مربوط به چراغ‌های ترمز هستش. اگه دقت کنید در محل در واقع نصب میکروسویچ 2 تا خار قرار داره که اونو در جای خودش نگه میداره، محکم نگه میداره و برای در واقع رگلاژ این میکروسویچ شما باید این دندانه ها رو تکون بدید و عقب و جلو کنید که با استفاده از اون رگلاژ صورت میگیره. اگر محکم فشار بدیم به سمت بیرون در میاد به این صورت، و در صورتی که بخواید میزان اون رو تنظیم کنید فشار میدید و دندونه به دندونه پایین میره. خب البته خب وقتی شما اینو میذارید موقع ترمز گرفتن خودش توسط پدال هم تا حدی که امکان داره بالا نگه داشته میشه. در دستگاه دیاک خطایی که رخ میده نشون میده خطا در سویچ ترمز A و B هستش. تکنولوژی کارکرد اون آن و آف هستش و در واقع یک کلید پلاتینی هستش که میتونه قطع یا وصل بشه. زمانی که میکروسویچ رو فشار میدیم، یعنی در واقع پدال ترمز فشار داده شد، یکی از پلاتین ها که مربوط به چراغ ترمز هستش وصل و یکی دیگه هم قطع میشه و زمانی که رها میکنی برعکس اون اتفاق میفته و حالت قطع و وصل برعکس میشه، که این اطلاعات مهمی برای روشن کردن چراغ ترمز و همچنین برای عملکرد سیستم مدیریت موتور هستش. در واقع این میکروسویچ یکی از قطعات بسیار مهم در ماشین هستش که اطلاعات ترمز و کاهش گشت‌آور رو به ECU ارسال میکنه. این اطلاعات کمک میکنه که موتور حالت ترمز موتوری فعالتری داشته باشه و ایمنی ماشین بالاتر بره. همونطور که گفتم در این میکروسویچ 2 تا کلید جداگانه کنار هم قرار دارن که 2 پایه برای یک کلید و 2 پایه دیگه هم برای کلید دیگه. این 2 تا پایه‌ای که کنار هم هستن برای یک کلید و این 2 تا پایه هم برای کلید دیگه هستش که برای ECU و یکی هم برای اطلاعات سیستم ترمز میره. زمان رگلاژ کردن این میکروسویچ باید دقت کنید که کمترین فاصله و بالاترین سرعت انتقال اطلاعات صورت بگیره. خب اجازه بدید من این میکروسویچ رو این قسمت کانکتورش رو در میارم. اگه دقت کنید این نگهدارنده در واقع سوکت ها، یک فنر هستش که به وسیله این فنر این شاسی بالا پایین میشه. 2 پلاتین که اینجا قرار داره. ببینید این پلاتین های در واقع این سویچ یکیش مربوط به یک کلید که 2 پایه به 2 پایه اینوری وصله، این یکی هم برای زمانی که فشار میدید یکیشون وصل و این یکی قطع میشه. 2 تا فنر هم روی اون قرار داره که باعث میشه به حالت اولیه خودشون برگردن. ببینید زمانی که فشار میدید این یکی بالا میاد اون یکی چسبیده و برعکس زمانی که رها میکنید این یکی بالا میاد و اون یکی چسبیده باقی میمونه. خب
هر دو پایه مجاور مربوط به یک کلید هستش و زمانی که کلید حرکت میکنه پلاتین ها قطع و وصل میشه. خرابی هایی که ممکنه به وجود بیاد، ممکنه این پلاتین ها اینجا و در زیر در واقع این پلاتین ها سولفاته شده بشه و در واقع خال بزنن که اتصال برقرار نشه. بعضی مواقع هم شاسی پلاستیکی در واقع درون این میکروسویچ که شاسی پلاستیکی در واقع تعویض معکوس کلیدها هستش معیوب میشه و ممکنه کار نکنه. هم از روی پارامترها هم میشه این ایرادها رو تشخیص داد. خب برای اینکه نحوه کار این در واقع میکروسویچ رو بهتر متوجه بشید، ما با دستگاه مولتیمتر یک تست بیزر میگیریم خب که ببینیم زمان قطعی و وصلی چگونه است. زمانی که شما میکروسویچ رو فشار میدید، خب یکی از در واقع کلیدها باید قطع باشه، یکی هم وصل باشه. ما اینا رو با هم وصل میکنیم. برای این کار ما مولتیمتر رو تو حالت بیزر قرار دادیم. از طرفی سوکت ها رو هر کدوم به کانکتورها وصل کردیم جداگونه. اگه دقت کنید یکی از کلیدها یعنی این، زمانی که فشار ندادیم میکروسویچ ها بیزر نداره یا اتصالی نداره. وقتی فشار میدیم اگه دقت کنید این در واقع اتصال برقرار میشه، پس کلید فعال میشه. در زمانی که نگه داشتیم در حالت فشار، من اینو وصل میکنم به اون دو کانکتور دیگه. این در حالت فشار دادم، وقتی وصل میکنم به دو پایه دیگه این اتصال برقرار نیست و ارتباط قطعه. بنابراین در زمانی که فشار میدیم این کلید وصله و این کلید قطع. زمانی که رها میکنیم چجوریه؟ زمانی که رها میکنیم اگه دقت کنید این کلید فعال میشه، وصل میشه و در واقع باید در حالت رها کردن این در واقع میکروسویچ این قطع باشه. ببینیم همینجوری هست. ببینید قطعه. حالا من اگه اینا فشار بدم وصل میشه. اوکی؟ پس زمانی که فشار میدیم پدال ترمز رو، یکی از کلیدها وصل، یکی قطع. زمانی که رها میکنیم یکی از کلیدها قطع، همون کلیدی که وصل در زمان فشار دادن پدال قطع میشه و اون کلیدی که در زمان فشار دادن پدال قطع وصل میشه. نکته یکی میخوام خدمتتون عرض کنم، این پایه ها یکیش مثبت در واقع 12 ولته، پایه شماره 1 مثبت 12 ولت، پایه شماره 2 که مربوط به همون کلیده باز مثبت 12 ولتیه، خروجی اول هستش، پالس خروجی اول هستش، یعنی مثبت 12 ولت و پالس خروجی اول که برای چراغ ترمز میره. پایه شماره 3 منفی ECU هستش و پایه شماره 4 هم در واقع خروجی پالس دوم هستش، خب یا پالس خروجی دوم هستش که بنابراین ما یکی از خروجی هامون یک پالس مثبت برای چراغ های ترمز و یک پالس منفی برای ECU برای کنترل گشتاور موتور هستش. در دستگاه دیاگ هم میتونیم پارامترها رو بررسی کنیم. در زمان فشار دادن پدال ترمز خب باید پارامتر میکروسویچ پدال ترمز روشن بشه یا سویچ پدال ترمز روشن بشه. در زمان رها کردن پدال ترمز هم باید سویچ پدال ترمز حالت خاموش رو نشون بده. اما ایرادات شایع در زمان خرابی میکروسویچ پدال ترمز، فشنگی ترمز هم میگن ها یا استوب ترمز چیه؟ ببینید اولا خوب کردن خودرو در هنگام شروع به حرکت است. زمانی که فشنگی ترمز خراب بشه و اطلاعات فشرده بودن یا رها بودن پدال ترمز به ECU موتور نرسه و یا به صورت دائم اطلاعات فشرده بودن پدال به اشتباه به ECU برسه، خودرو هنگام شروع به حرکت و فشردن پدال کپ میکنه و یا به اصطلاح خودرو با تأخیر راه میفته. همچنین اگر در دستگاه دیاگ شما دیدید که خطای فشرده شدن همزمان پدال گاز و ترمز نشون داده شده، معمولا به دلیل ایراد در این میکروسویچ هستش که چراغچک رو هم روشن میکنه و در ECU ثبت.
برای رفع این ایراد اول باید با تستلام برق‌های ورودی فشنگی ترمز یا میکروسویچ پدال ترمز رو بررسی کنیم و بعد اگر سالم بود سیمکشی فشنگی ترمز مورد نداشت سراغ تعویض فشنگی یا همین میکروسویچ بریم. یک ایراد دیگه هم که وجود میاد فعال نشدن کروز کنترل هستش. همونطور که میدونید سیستم کروز کنترل برای تثبیت سرعت خودرو استفاده میشه و زمانی که شما پدال ترمز رو فشار بدید به صورت اتوماتیک سیستم کروز کنترل غیر فعال میشه. با خرابی این میکروسویچ و یکسره شدن این میکروسویچ ECU موتور اطلاعات فشرده بودن پدال ترمز رو دریافت میکنه و به همین دلیل کروز کنترل فعال نمیشه. میشه گفت که عمده خرابی هایی که بابت کار نکردن کروز کنترل هستش به دلیل خرابی همین میکروسویچ هستش. ضمن اینکه یک خرابی دیگه یا ایرادی که به وجود میاره خرابی این، ببینید مدار فرمان روشن کردن چراغ‌های ترمز عقب خودرو به درستی کار نمیکنه و در زمان ترمز گرفتن هم چراغ‌ها روشن نمیشه. همچنین در خودروهایی که دارای گیربکس اتوماتیک هستن، چه CVT باشه چه DCT باشه فرقی نمیکنه. در صورتی که فشنگی ترمز به صورت کامل از کار بیفته و یا زمانی که برق ورودی اون قطع بشه و به سیستم مدیریت موتور یا همون ECU و گیربکس یا حتی ECU گیربکس TCU اطلاعات فشرده شدن پدال رو دریافت نکنه خودرو اصلا استارت نمیخوره و در نهایت خودرو روشن نمیشه. این ایراد در صورت حتی جا نبودن سوکت فشنگی ترمز هم به وجود میاد. همچنین تو یک تجربه شخصی در خودروی تارا بعضی مواقع چراغ‌های ABS، ESC و TPMS در واقع به طور همزمان روشن میشن و خطای اون تو مانیتور خودرو نمایش داده میشه. این به دلیل همین در واقع میکروسویچ پدال ترمز هستش که خراب شده و با تعویض و بررسی سیمکشی و اتصالات اون این ایراد برطرف میشه. خب دوستان اینم از بررسی میکروسویچ پدال ترمز. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک کامنت فراموش نشه. اگر تجربه‌ای در این زمینه دارید یا ایراد یا مشکلی یا سوالی در این زمینه دارید حتما در قسمت کامنت ها با من در میون بذارید. موفق و مؤید و پیروز باشید.